الله الرحمن الرحیم یا رحمان یا رحیم. چنان که در جنگ مردم بنا به از زنده دشمن به ما شاد کن. دریغ است ایران که ویران شود، کنم بلنگان و شیران شود. کف شیر نر تیغ بران نما، چو ایران نبود شلتن علیکم السلام. اسم این ده شما چیه پدر؟ اسم این ده ما حالا پازه. در زمان فردوسی میگفتن پاج. سازشگاه فردوسی هم در همین پاج بوده. مریض شده بردن شهر توس. فردوسی رو میشناسی شما کی بوده؟ فردوسی اول شاعر ایران بوده که کتاب شاهنامه را درست کردن، مثل رستم و سهراب و کیکاووس و اینها رو درست کردن. شاهنامه فردوسی از برای مردم ایران از 3 لحاظ مهم است. اول اینکه یکی از آثار هنری ادبی بسیار بزرگ است و از طبع و قریحه یکی از شعرای بزرگ قوم ایرانی زاده است و بر اثر همت و پشتکار و فداکاری او و 20-30 سال خون جگر خوردن او به وجود آمده است. دوم اینکه تاریخ داستانی و حکایات نیاکان ملت ایران را شامل است و در حکم نسبنامه این قوم است. سوم اینکه زبان آن فارسی است و فارسی محکمترین زنجیر علقه و ارتباط طوایفی است که در خاک ایران ساکنند. فردوسی شاعری بوده است از اهل ناحیه توس که کلیه زندگانی او در کار دهقانی می‌گذشته است. کنیه او ابوالقاسم بوده و ما بین 325 و 329 متولد گردیده و در اوان 35 یا 40 سالگی در صدد نظم کردن شاهنامه برآمده و نزدیک به 20 یا 25 یا 30 یا 35 سال
از عمر خود را در سر این کار گذاشته است و یک بار نسخه‌ای در سال 384 به پایان رسانیده است و بار دیگر در سال 400 هجری تحریری تمام کرده است و یک نسخه با مقدمه‌ای و خاتمه‌ای و چندین مدیحه مندرج در جایهای مختلف کتاب به نام محمود سبکتکین ترتیب داده و به او تقدیم نموده است، ولی از محمود صله‌ای دریافت نکرده و عاقبت در حدود 411 یا 416 وفات یافته است. حالا راست یا دروغ؟ سلطان دستور داد نمیدانم چندین بار شتر نیل به توس ببرند و به فردوسی بدهند، یعنی بفروشند و وجه آن را به فردوسی بدهند و این شترها به طرف توس می آمده است. از طرف دیگر فردوسی پس از سالها فقر و دستتنگی و سفرهای گوناگون و گوشه‌نشینی ها حالا در توس افتاده است و با وضع سختی زندگی می کند. یک روز در کوچه عبور می کرده است، می شنود که بچه‌ای شعری می خواند: اگر شاه را شاه بودی پدر، به سر برنهادی مرا تاج زر. میگویند این بیت از جمله ابیاتی بوده است که خود فردوسی در هجای سلطان محمود گفته بوده است. همین که شعر خود را از دهان بچه میشنود از کثرت تأثر میافتد و غش به او دست میدهد. او را به خانه اش بردند و چند ساعت بعد درگذشت. روزی که نعش او را از یک دروازه توس بیرون می بردند، شتران سلطان با بارهای نیل از دروازه دیگری داخل می شدند. قصه بسیار مؤثری است، اما فقط قصه است، افسانه است، دروغ است، مجعول است و حقیقت ندارد و سند آن بسیار ضعیف و بی‌اعتبار است. حتی قصصی که نظامی عروضی در 4 مقاله آورده است، با وجود اینکه 140-150 سالی پس از عصر فردوسی نقل شده است، لایق اعتماد نیست، چون که این 4 مقاله لااقل 200 غلط تاریخی صریح واضح دارد و به هیچ قول مؤلف آن نمی شود تکیه کرد. اصلا حکایت هجونامه ساختن فردوسی برای سلطان و بزشتی یاد کردن محمود را بنده قبول ندارم و باور نمی کنم. امکان این هست که فردوسی بعد از آن که به او خبری از غزنین نرسیده و سالها صبر کرده و عاقبت از سلطان مأیوس شده بود، به آن صفحه های مدیحه و ابیات ستایش محمود که گفته بوده است نگاه کرده باشد و گاهی از اندوه و غصه چند بیت شکایت و گله در هامش اون صفحات نوشته باشد و افسوس خورده باشد که این چه کاری بود من کردم که این کتاب را به نام سلطان محمود کردم و نسخه به اون گرانی و خوبی برای او فرستادم و او حتی به قدر خرج کاغذ و مرکبش هم برای من وجهی نفرستاد. ولی تمام قصه راجع به این که 60,000 درم به فردوسی صله دادند و او اون را بین حمامی و دلاک و آبجو فروش، فقاع فروش تقسیم کرد و بعد فرار کرد و هجونامه ساخت و محمود را حجو کرد، مثل سایر قصه ها دروغ است، دروغ است، دروغ است.
آن کس که شهنامه خوانی کند اگر زن بود پهلوانی کند فردوسی اکنون سخن یادگیر سخنهای شایسته دلپذیر بسی رنج بردم بدین سالسی عجم زنده کردم بدین فارسی الان خرابات آباد و گردید خراب زباران و تابش آفتاب گرد دارد ورش دو شاخ وی سر گرد دارد ورش دو شاخ سخن از کجاست؟ سخن از چیست؟ سخن از کیست که چون سال خورده باده خمخانه کهن با جان کاروانیان خسته کار باده مردافکن می کند؟ سخن از کجاست؟ سخن از چیست؟ سخن از کیست؟ کنون چون رسیدم دمان فراز به من بر شود دست برزو دراز بدین مرگ من بر تو خرسند باش بگیچی درخت برومند باش و از آن پس بیامد به میدان جنگ چو آشفت شیر و چو قران پلنگ بپوشید سینه به ببر بیان به پیکار برزو ببسته میان کمانی به بازو و تیرارشی همی کرد بر دشت کین سرکشی کمندی به فتراک بر شست خم که پیل ژیان را کشیدی بدم یکی نیزه بر دست چو پیچان چو مار بران تا برآرد ز دشمن دمار یکی ترک چینی نهاده به سر به گوهر برآراسته سر به سر بپوشید بر رخش بر گستوان با آهن درون کرده او را نهان بدان سان در آمد به میدان کین به ابرو درافکند از خشم چین خروشی چو شیر ژیان برکشید به رخش تکاور زمین بردرید با آواز گفت ای یل کارزار برآسودی از گردش روزگار بسی دیو شد کشته بر دست من بسی جنگ کوته شد از شست من نهیب من از سوی جیهون رسید نهنگ از نهیبم به هامون رسید اگر گرز بر کوه آهن زدم از آن کوه کام دلم بستدم تیغ برا سخن از چیست؟ سخن از کیست که طعم مرگ را چونان باده کهن سکرآور می کند که مرگ را به دل آسان می کند؟ سخن از کیست؟ که منم دختر آسیا برهنه ندیده تنم آفتاب برای یکی بی جنشون برق نادم ز تختا فتادم به تاج اشک از حلقای چشم داغ افرافیاب برام جواد تاج بخش خداوند رخشنی ناراحت شد فرمون دختر چرا اینقدر ناراحتی است در قربان مرا دردیست اندر دل اگر گویم زبان سوزد اگر پنهان کنم ترسم چنان که استخوان سوزد نجم کوکب بخت مرا از برد ویران کن که من کم تالم ترسم ز آهم آشیان سوزد صلوات خط بکن
من صحبتتون رو قطع می‌کنم. شما که نقد میگید تو قهوه‌خونه راجع به زندگی فردوسی چیزی می‌دونید؟ بله قربان. بفرمایید. فردوسی یک از دانشمندا و شاعرای بزرگ ایران. البته این آقا لقبی هم دارن به نام سپهبد فردوسی که اون لقب را اعلیحضرت فقید رضا شاه با این آقا دادن. سلطان محمود این آقا را خواست برای نوشتن تاریخ ایران و این تاریخ های جنگی ایران مجله های جنگی در خزانه بود. فردوسی شاعری بود اهل طوس که در زمان سلطان محمود غزنوی شاهنامه را نوشت و قهرمانان داستانش رستم، سهراب، افراسیاب، بیژن، منیژه، گیو، گودرز و امثال هم بودند. فردوسی یک مرد آزاده پارسی بود که با اینکه با سلطان محمود غزنوی زیاد دوستی نداشت، ولی چون شاهنامه را از میان داستان‌هایی که در ایران زمین وجود داشت جمع کرد، مردم به او گفتند که بهتر تو پیش سلطان محمود غزنوی بری تا بتونی هم از این کار فایده‌ای ببری، هم زبان پارسی رو دوباره زنده کنی. فردوسی برای همین پیش سلطان محمود غزنوی رفت و سلطان محمود به او گفتش که من برای هر یک بیت به تو یک سکه طلا میدم و فردوسی از این امر خوشحال شد و شاهنامه رو برای سلطان محمود فرستاد. سلطان محمود وقتی شاهنامه رو دید، به جای اینکه سکه های طلا رو برای فردوسی بفرسته، سکه های نقره رو فرستاد و چون شاهنامه 60,000 بیت بود، فردوسی هم 60,000 سکه نقره دریافت کرد به جای 60,000 سکه طلا. فردوسی خیلی ناراحت شد و به طوس برگشت. در طوس سلطان محمود غزنوی از این کار فردوسی ناراحت شد و خودش هم فهمید که فردوسی رو رنجونده و به خاطر همین دستور داد که طلاها رو با شتر بار کنن و به طرف طوس ببرن. وقتی به اونجا رسیدن، شترها که از دروازه شهر وارد شدن داشتن جنازه فردوسی رو از دروازه دیگر به بیرون می‌بردن. سلطان محمود از شنیدن این خبر بسیار متأثر شد و دستور داد که اون سکه های طلا رو به دخترش ببخشن. فردوسی می‌خواست یک سد در مقابل طوس بنا کنه و چون مرد و نتونست این کارو بکنه، دخترش به جای اون این کار رو انجام داد. خدا قوت آقا. خدا نگهدار. آقا شما فردوسی رو میشناسی؟ بله قربان. کی بوده فردوسی؟ از اون شاعرای قدیمی سابقی بوده در شهر طوس. در دوره که رستم و سهراب و طوس اینها دعوا میکردن، جنگ جدل میکردن، اونم یک شاعر بزرگی بوده. دستشار بابا سربالا. فردوسی ولی تا اونجا که من میدونم شاعر بزرگ مشهد بوده که در طوس به دنیا اومده و کار خیلی مهمی هم که داشتم اون شاهنامه فردوسی بوده که باعث زنده کردن زبان فارسی شده بود. بابا. بله. شما مأمور این باغ هستی؟ بله. شما فردوسی رو میشناسی؟ بله. کی بوده فردوسی؟ ابوالقاسم بله. دیگه باقیش دیگه نمیدونم. آقا معذرت میخوام. شما که دارید نقاشی قهوه‌خونه میکشید، میخوام ببینم با فردوسی چقدر آشنایی دارید؟ میدونید فردوسی کی بوده، چه کرده؟ حالا فردوسی رو چرا به اندازه خودم میشناسم. فردوسی کسی بوده که در زبانی که زبان فارسی در مملکت ما به خطر افتاده بود
شروع کرد و این زبان رو روی کار آورد، دوباره زنده کرد، همینطوری که از شاهنامه از شعراش برمیاد و به طوری که من شنیدم تمام سرمایه خودش در این راه صرف کرده. یک عمر به خرج خودش نشسته این کتاب رو به شعر در آورده برای اینکه زبان فارسی زنده بمونه. پر پیداست که این مرد خیلی کاملا وطن پرست و در ضمن از خود داستانهای شاهنامه هم برمیاد که مرد وطن پرست و شاه دوست و میهن دوستی بوده و درس میهن دوستی و شاه پرستی رو به تمام ایرانیا الی الابد. من فکر می‌کنم این کتاب همیشه باشه و همیشه هم ایرانیا دوستش داشته باشن. مسلمه که من اونجوری که باید شاید فردوسی رو نمیشناسم. به هر حال من دوستش دارم، هم آثارش رو و از روی آثارش همیشه نقاشی کردم و سعی کردم اون شاهکارهای اونو به اندازه‌ای که بتونم به نقاشی در بیارم. از ایران و توران نخواهیم کس، چون باشم و تو به آورد بس. آورد که مر تو را جای نیست، تو را خود به یک مشت من پای نیست. به بالا بلندی و با کتف یال، ستم یافت یالت ز بسیار سال. به پیری بسی دیدم آوردگاه، بسی بر زمین پس کرده سپاه. در این تیغ در مشت پیچان کنم، سپاه تو را جمله بیچان کنم. مرا دیده در جنگ دریا و کوه، که با نامداران توران گروه. چه کردم ستاره گواه من است، به مردی جهان زیر پای من است. کسانی که دیدند رزم مرا، به گویی شمردند بزم مرا. یکی سخت سوگند خوردم به بزم، از ایران نمانم یکی نیزه دار. کنم زنده کاووس کی را بدار. نگه کن مرا تا ببینی به جنگ، اگر زندمانی نظر زد نهنگ. همانا که از شان تو سیر آمدی، که در جنگ شیران دلیر آمدی. به پیری بسی دیدم آوردگاه، بسی بر زمین پس کردم سپاه. دریغا که رنجم نیامد به سر. ندیدم در این هیچ روی پدر. بخواهد هم از تو پدر کین من، چو بیند که خشت است بالین من. از آن نامداران و گردن کشان، یکی هم برد دست رستم نشان. بگو تا چه داری ز رستم نشان، که گم باد نامش ز گردن کشان. که رستم منم کنون بند بگشای از جوشنم. برهنه ببین این تن روشنم. به باسوم بر مهره خود نگر. ببین چه دید این پسر از پدر.
دریغان را خوب برز بالای تو دریغان همه مردی و رای تو بریدن دو دستم سزاوار است چه دست خاک تیره مبادم نشد چگویم چه آگه شود مادرش چگونه فرستم کسی را برش کدام این پدر هرگز این کار کرد سزاوارم اکنون به گفتار سر بدین کار پوزش چو پیش آورم که در را به شادی گریز آمدم چه گویند گردان گردن کشان جز اینسان شود نزدیشان نشان بگیتی که کشته از فرزند را دلیر و جوان و خردمند را بباری دستان ز دو دیده خون بنالی با داور رهنمون ای کدام این پدر هرگز این کار کرد سزاوارم اکنون به گفتار سر پشت خونه دل شگفتای هر کرای میبینه. فردوسی بسیار مرد بزرگی بوده. آقا وقت شد دارین چند کلمه درباره فردوسی. من دلم میخواسته که با وجودی که سر کار هستم یک مطالبی به فکرم رسیده راجع به فردوسی، چون من خودم اهل مطالعه و شاعرم. از خوندنهای کتاب پی بردم که اوامری که در کتاب یعنی مطالبی که در کتاب نوشته شده از نظر من همچی درست نیست. شاعری مثل فردوسی گمان میکنم به مادیات تکیه نداشته. مثلا در بعضی نوشته ها نوشتن که یعنی کلیتاً نوشتن که یا میگن مشهوره یا نوشته ها فرقی نمیکنه، میگن فردوسی با سلطان محمود تعهد کرده مثلا که هر بیت شعری میسازه یک سکه طلا بهش بده. اون چه از نظر من درست نیست، برای اینکه اولا که شاعر قاعدتاً تحت شرایط نمیتونه شعر بگه. ثانیاً فردوسی در عالم دیگری بوده که او توجه به مال و پول و چند بگیره. کسی که میخواد زبان پارسی را زنده کند، کسی که میخواد بگه چو ایران نباشد تن من مباد، از این بوم و بر زنده یک تن مباد، پول برای اون معنا نداره. البته من نیشابوریم، برای اینکه بتونم یک قدر بیشتر درباره فردوسی فکر کنم و مطالبی اگر روزی پیش آمد بگم، گاهی میام مشهد، در مشهد کار میکنم.
و در نشابور هم کار میکنم، در مشهد هم کار میکنم و بیشتر درباره فردوسی فکر میکنم. عقیده دارم که فردوسی اگر بنا بود نبوغش را در ساختمان به کار ببره، مبخشین انشالله، باید یک ساختمان 100,000 طبقه میساخت. یعنی آرامش او به این کوتاهی ها و به این صحبت ها تمام نمیشه. مثلا بنده نشابوری هم، یغما شاعرم، تا کنونم 2000 غزل سرودم، 900 روایی سرودم، در حدود 3000 بیت مثنویات سرودم. اصلا آرام ندارم، از کسی چیزی توقع ندارم، به کسی توجه ندارم. کسی جرئت نمیکنه بگه آقا این چی گفتن نیک. البته منو نمیشه گفت در مقابل فردوسی شاعر، ولی خب همینی که هست. حالا که وسیله فراهم و دوستان هستن، اگر اجازه میدن یکی از غزلهای خودم رو بخوانم. میخوام یعنی آتش و افکار شاعر را بگم که او به چیزی اعتنا نداره. تنم در وسعت دنیای پهناور نمی گنجد، روان سرکشم در قالب پیکر نمی گنجد. ملا اسرار از این گفتگو، آشفتگیه باید ببخشین. ملا اسرار از این گفتگو بالاتر است، اما به گوش خلق از این حرف بالاتر نمی گنجد. نشانه قبر مگذارید بعد از مرگ یغمانا، شهاب طارم اسرار در مقبر نمی گنجد. بدین بوم و بر زنده یک کلمه با، همه سر به سر تن به کشتن دهیم، از آن به که کشور به دشمن دهیم. زمان حال تهران و همان داستان و نیز داستان فاصله ها، دیروز، امروز، فردا. تنی از سرآمدان طریقتی دیرین و طریقت هرچند در بوته قرون صورتها بر خود نهاد، اما بر نهاد باستانی خیش استوار بماند. زورخانه، نامی گستاخ و آسان. بدینجا گودی واژگون با میانداری پنهان، و این گود کشتگاه پهلوانان.
مردان میان و کنار، داستانی قدیم و آشنا. و مردان از نخست میان گود را برگزیدند و زمانی دراز باید تا در قلمرو گود نورسیده‌ای پهلوان و پهلوانی استاد و از میان استادان یک تن پهلوان سالار گردد. پهلوان کمالی قمی، واپسین دلاور دوره پهلوان سالاران، و تندیس شیران را بر گور پهلوانان نهادند و تصویر شیر را به نشان قومیت برگزیدند. مدخل فروغامت است تا چشم پاس خاک فرو مگذارد، تا در کار تناوری فروتنی استوار بماند، تا مردان عنان غرور از کف نشنی روان را به سرور افراشتگی تن نفروشند. و چنین است که نامها بر لوح دلاوران می نشیند و تصویرها جاودان می شود و حقیقت و افسانه می آمیزد و یاد دیرینگان به مانند سرمشقی دشوار مردان را به آغاز کار لب فرو می بندد و ستایش را در نگاه ها می رویاند. و اینک آغاز، شنا و باقر مهدیه نامی آشنا. یا الله یا الله یا مولا یا الله ای والله یا الله بزرگ یا الله ابراهیم یا الله یا مولا یا الله علی جون یا الله یا مولا و سرآغاز کار به تاریخ با 7مین سده میلاد بود. تجاوز بود و اشغال و بیگانگان و شکست و نظامیگری بر قوم ما حرام شد تا دشمن آسوده بیارامد. کار پنهان آغاز گرفت و زورخانه به مثابه پروردگاه جنگاوران نجات در زیر زمین برپا گردید و گود، این میدان تنگ فرونشسته، جز نشان دشواری های کار پنهان در آن روزگار نیست. یک تا و دو تا سه تا و چهار تا پنج تا و شش تا هفت تا و هشت تا نه تا و ده تا و یازده و دوازده سیزده و چهارده و پونزده شانزده و هفده و هجده نوزده و بیست تا یک بیست و دو بیست سه بیست و چهار بیست پنج بیست و شش بیست هفت بیست و هشت بیست نه بیست و سی تا و چنین بود که در زورخانه جنگ افزارها به هیئت آلات ورزش پرداخته آمدند و تبال حماس سرا به خلوتگاه پهلوانان رخت برکشید.
که تو پاکی خدایی نروم جز به همون راه که تو هم را نمایی همه در گاه تو جویم همه از فضل تو پویم همه توحید تو گویم که به توحید سزایی جنگ افزاری دیگر سپر و از دیرباز تا دشمن مجال منع نیابد آن را سنگ بنامیدند. همه کوششی که در پنهان داشتن زورخانه ها به کار رفت، سرانجام فرمانروایان اشغالگر بر وجود گودها آگاه شدند، ولی از خامگمانی پروای کار نکردند و به کار قومی که روزگار خود را به رقص با درای طبل سپری می کند دهانشان به قهقه بشکافت. سرانجام ندای رستاخیز پراکند. رقاصان پایکوبی با درای طبل را بگذاشتند و کمان برگرفتند و کسوت دیگر شد و فرمانروایی بیگانه پایان گرفت.
اول و آخر مردان عالم به خیر. آمین. دست پنجه جناب مرشد درد نکنه. آمین. من چه در پای تو ریزم که سزای تو بود، سر نه چیزیست که شایسته پای تو بود. و باره زمان بتاخت و به گاهواره دوران چه بسیار در آمدند و فرمان براندند و برافتادند. اما بدین بارگاه درای طبل بر همان روال باستان می‌وزد و این تا به جاودان بی‌گزند خواهد.